میگن روز تولدت چرا خوشحال نیستی؟ میگم بهتون میگن روز تولدت چرا خوشحال نیستی؟ میگم چرا تو خودتی همش دپرسی؟ میگم چرا خوشحال باشم وقتی وضعیت اینه؟ میگم چرا خوشحال باشم داره جوونی میره؟ میگم چرا باید بمونم و نگاه کنم وقتی جوونامون دارن از بین میرن؟ وقتی قیمت دلار اینقدر کشید بالا دیدم انگار بعضیا هستش به چپشون بابا یا خودشونو میزنن به ندیدن یا حتما از جایی دارن جیره میگیرن. میگم چرا خوشحال باشم وقتی همه غمگینم به جا خوشحالی منم پاس غم میدم. ما مگه از اینا چی خواستیم؟ یعنی حقمون نبود یکم رو راستی؟ همش دروغ و دروغ ما هم اعتراض. میگن اعتراض نیست این هستش اختشاش. میگم گرونی شد و رفتیم زیر خط و فقر اونا تو باغ موندیم پشت در فقط. عادت ندارم حرفی پشت سر بگم تو روتون میگم همه بی وجودین عزم ولی بالاخره این درم باز میشه. همه چی اون روز دیگه رو به راه میشه ولی شاید خیلی رو از دست بدیم ولی میدونم میهنمون آباد میشه.